دوستان خوبم، سلام، عصرتون بخیر. امروز میخوام یک کتاب جدید رو بهتون معرفی بکنم. جدیدترین کتاب اثر آقای دیوید آلموند به نام پسری که با پیراناها شنا کرد. به نظرم داستان خیلی جالبی داشته باشه، یک داستان ماجراجویی و کمی هم تخیلی. آقای دیوید آلموند تا حالا کتاب‌های بسیار زیادی رو برای کودکان و جوان نوشتن، داستان‌ها و نمایشنامه‌های خیلی زیادی رو نوشتن. از جمله کتاب‌هاشون به نام گل، اسم من میناست، بابای پرنده من، گوته‌زار کیک، چشم بهشتی، قلب پنهان، آتش‌پارها و نغمه‌ای برای الداگری از رمان‌های بی‌نظیری هستند که آقای آلموند نوشتن و توسط انتشارات هوپا و بومب ترجمه و روانه بازار شدن. بیشتر کتاب‌های ایشون به 40 زبان زنده دنیا ترجمه شده و تا حالا نمایشنامه‌های بسیار زیادی هم از در واقع کتاب‌های ایشون اجرا شده. خود آقای آلموند میگن که داستان‌ها موجودات زنده‌ای هستند که منتظر منن. همین که شروع میکنن به نوشتن، روی خودشان را ادامه میدهند. جوایز بسیاری آقای آلموند بردن. مهمترین جایزه‌شون جایزه هانس کریستیان آندرسون هست و در حال حاضر هم در نورسامبرلند و انگلستان با خانواده‌شون زندگی میکنن. تصویرگری این کتاب زیبا رو آقای اولیور جبر در واقع بر عهده داشتن. تصویرگری خیلی جالبی داره و همینطور جوایز خیلی زیادی رو برده. مترجم این کتاب خانم ریحانه جعفری هستن که همونطور که اینجا نوشته شده از بچگی عاشق آدم‌ها، کتاب و سفر بودم. هر کتاب برای من یک سفر بود، سفر به جهان نویسنده. با خوشحالی آدم‌های توی کتاب خوشحال می‌شدم و با ناراحتیشون ناراحت. به طور کلی خیلی همزادپندار هستن و با تمام کتاب‌هایی که ترجمه کردن خودشون میشه با یه جورایی زندگی کردن. ترجمه‌هاشون ترجمه‌های خیلی خیلی دلنشینی هستن. من بخش از این کتاب رو براتون میخونم، امیدوارم که لذت ببرید. یک سوال: دوست داری روزی یک نفر، مثلا عمو ارمیت، تصمیم بگیرد خانه را به کارخانه کنسرو سازی تبدیل کند؟ دوست داری هر طرف که نگاه میکنی پر از سردهای ماهی ساردین یا تشت‌های ماهی خالخالی باشد؟ یا فرض کن ماهی‌های ساردین توی وان حمامتان شنا کنند. اگر عمو ارمی یک عالمه ماشین‌های مختلف بخرد تا سردان ماهی‌ها را بزند، شکمشان را پاره کند و آنها را تکه تکه و تمیز کند، بپزد و توی قوطی‌های کنسرو فشرده کند، چی؟ می‌توانی سر و صدا را تصور کنی؟ ریخت و پاش‌ها را مجسم کنی؟ فقط به روی گندش بکن. فرض کن تعداد ماشین‌های عمو ارمی آنقدر زیاد شود که همه اتاق‌ها، مثلا اتاق‌ها را هم اشغال کنند، جوری که مجبور شوی توی کمد بخوابی. یا مجسم کن عمو ارمی بهت بگوید دیگه نمیتونی بری مدرسه، باید بمونی خونه رو کمک کنی تا ماهی‌ها رو کنسرو کنی. خوب است نه؟ و اگر به جای مدرسه رفتن مجبور باشه هر روز صبح رأس ساعت 6 بیدار شوی چه؟ تعطیلات هم نداری و دیگر هیچ وقت نمیتوانی دوستانیت را ببینی. خوشت میآید یا فکر میکنی مثل جهنم است؟ خب استنلی پاتز هم این وضع را دوست نداشت. استنلی پاتز یک پسر معمولی بود، با زندگی معمولی، توی خانه‌های معمولی، در خیابان معمولی که ناگهان بنگ زندگیش به هم ریخت. همه اینها یک شبه اتفاق افتادند. یک روز استن با عمو ارمی و خاله آنی توی خانه کوچک و دوست داشتنی در خیابان پیشبرد زندگی می‌کرد. روز بعد ماهی‌های ساردین، ماهی‌های خالخالی، ماهی و کلی ریخت و پاش. استن واقعا عمو ارمی و خاله آنی‌اش را دوست داشت
از وقتی برادر عمو ارمی یعنی پدر استن در آن تصادف وحشتناک کشته شد و مادر استن از قصه دق کرد، عمو ارمی خیلی مواظب استن بود. آنها یک جورهایی مامان و بابای جدید استن شدند. اما یک دفعه همه چیز به هم ریخت و انگار قرار نبود هیچ وقت هم درست شود. خیلی زود اوضاع سخت‌تر از آن چیزی شد که استن بتواند تحملش را بکند. همه چیز بعد از تعطیلی کارخانه کشتی سازی سیمپسون شروع شد. سالها پیش کارخانه سیمپسون روی رودخانه ساخته شد. مردمی که کنار رودخانه زندگی می‌کردند از همان سالها توی این کارخانه مشغول به کار شدند. بابای استن هم تا قبل از آن تصادف توی کارخانه کار می‌کرد. اما ارنی از وقتی بچه بود درست مثل برادر و پدربزرگش برای سیمپسون کار می‌کرد. بعد بومب، همه چیز تمام شد. تایوان، کره، چین و ژاپن کشتی‌های بهتر و ارزان‌تری ساختند. آن وقت در کارخانه سیمپسون بسته شد. به کارگرها پول ناچیزی دادند و ردشان کردند. بعد گروه تخریب ریخت توی کارخانه. دیگر شغلی برای اهالی نمانده بود. اما کارگرانی مثل عمو ارنی که سخت‌کوش و با اصل و نسب بودند باید از خانواده‌شان مراقبت می‌کردند. بعضی‌ها شغل دیگری پیدا کردند. مثلا کارگر کارخانه بسته‌بندی پلاستیک پرکینز، تلفنچی شرکت بیمه، مسئول چیدن قفس‌های فروشگاه زنجیره‌ای یا راهنمای تور موزه میراث صنایع بزرگ. این موزه کشتی‌های بزرگ سیمپسون را از زمان تأسیس کارخانه عمویش می‌داد. در سردین‌ها انواع کشتی‌سازی نرده‌ها و دیوارهای کارخانه را در هم می‌کوبیدند و نابود می‌کردند. همه آن دور و بر خراب شده بود. اسفل و ستون‌های توی آب از هم جدا شده بودند. صدای بمب و بوم تخریب، شکافتن، کوبیدن و خرد شدن فضا را پر کرده بود. زمین زیر پایشان می‌لرزید. ارنی چند هفته بود که غر می‌زد و بد و بیراه می‌گفت. اما حالا مدام آه می‌کشید و ناله و نفره می‌کرد. یک داد زد، دنیا زده به سرش. پاهاش محکم کوبید زمین. پاک دیوونه شده. توی باد فریاد زد، وحشی و خلاچل شده. مشتش رو در هوا تکون داد. فریاد کشید، ولی نمیتونید من رو شکست بدید. نمیتونید. شما بهتر از ارنست پاس پیدا نمی‌کنید. بعد به اون دورها خیلی دورتر از کارخانه کشتی‌سازی قدیمی نگاه کرد. جایی که رودخانه به دریای نقره‌ای و مهواج می‌ریخت. ارنی به ماهی‌ها نگاه کرد. یک چیزی رو فکرش رسید. آن وقت داد زد، جوابش همینه. آنی پرسید، جواب چی؟ استن گفت، کدوم سوال؟ اما خیلی دیر شده بود. ارنی به سرعت به طرف اسکله راه افتاده بود. چند کیلومتر ساردین خرید. بعد هم سریع رفت خانه. ماهی‌ها را گذاشت تا بپزند. فرغونش را برداشت. با عجله برگشت پیش آنی و استن که هنوز توی ساحل ایستاده بودند. چند طرف آهن‌گرازه گذاشت توی فرغون. آنی و استن با او و فرغونش که صدا صدا می‌خورد برگشتند خانه. آنی پرسید، ارنی داری چی کار می‌کنی؟ استن پرسید، اما ارنی داری چی کار می‌کنی؟ ارنی فقط به آنها چشمک زد. بعد آهن‌گرازه‌ها را توی باغچه خالی کرد. جعبه ابزارش را باز کرد. اره برش، ابزار جوشکاری و انبر چکشش را درآورد. تکه‌ای از ورقه آهنی را برید. به کمک انبر چکش آن را خم و استوانه‌ای کرد. آنی باز پرسید، ارنی داری چی کار می‌کنی؟ ارنی عینک جوشکاری‌اش را زد عقب. نخودی خندید، چشمک زد و گفت، دنیا رو تغییر میدم و دوباره عینک رو زد. من که خوشحال بدونم عمو ارنی داره چی کار میکنه و برای استن چه اتفاقاتی میفته. اگه شما دوست دارین بدونین ماجرای استن و عمو ارنی و خاله‌ای به کجا میرسه و چه بلاهایی سرشون میاد، چه اتفاقاتی میفته، کتاب پسری که با پیراناها شنا کرد رو از سایت اینترنتی کتابم رو تهیه کنید و از خوندنش لذت ببرید.